یتیمی در جامعه هست که کسی حمایت کننده نداره و پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند انا و کافل الیتیم کهاتین فی الجنه، و من با کسی که یک یتیم رو در دنیا کفالت بکنه، اون یتیم بی پدر و مادر را چون فرزند خودش به فرزندانش اضافه بکنه و حمایتش بکنه تا به خانه منزل برساند و رو ایمان و اخلاق و تقوا و علم و دانش و ادبش کار بکنند. میگه من با کفالت کننده یتیم مثل این دوتا انگشتم در بهشت با هم هستیم. یک یتیم میتونه تو رو به بهشت ببره، نه اون لنجت که خیرش نمی کنی. یک یتیمی که دمپایی نداره، لباس درست حسابی نداره، از کنارش رد میشی، اعتنایی بهش نمی کنی. پیامبر گفته کافیه که دستی به سر همین بکشی، از تجارتت و لنجت یک یتیم و زیر پوشش بگیری. گفته کافیه که این همین بچه یتیم بی پدر و بی کس و محروم تو رو بیاره تو بهشت کنار من بگذاره، مثل این دو تا انگشتا که نزدیک همه.